سلام به همه رفقای بالیوودی و درود خدمت خانواده کانال سلام فیلم. من محمد هستم و امروز میخوایم با هم به دنیای پشت پرده بالیوود سفر کنیم، جایی که شهرت، ثروت و محبوبیت همیشه خوشبختی نمیاره. بله، درست شنیدید، حتی بزرگترین ستاره ها، کسانی که اسمشون روی همه زبان هاست و چهرهشون در هر خانه ای شناخته شده، گاهی گرفتار مشکلات سنگین روحی، خانوادگی و رسوایی هایی میشن که هیچ کس از بیرون نمیتونه تصورش رو بکنه. امروز میخوایم 5 تا از بازیگران مشهور بالیوودی رو بررسی کنیم که علیرغم شهرت و ثروت زیاد، زندگیشون پر از درام، رسوایی، درد و شکست و تراژدی بوده. پس تا آخر بمونید، چون هر داستان مثل یه فیلم واقعی پر از حاشیه و جنجال هست. قبل تماشای ادامه ویدیو یادتون نره که حتما کانال سلام فیلم رو سابسکرایب کنید و به جمع خانواده سلام فیلم جوین بدین، چون هر بار با یک ویدیوی جدید و جذاب در خدمت شما بزرگواران هستیم. اولین شخص آمیتاب باچان بزرگ، بازیگر افسانه‌ای که پشت پرده چندان درخشان نبود. وقتی اسم آمیتاب باچان به گوش میرسه، همه یاد صدای عمیق، نگاه نافذ و حضور افسانه‌ای روی پرده میافتن. مردی که لقب شاه بالیوود رو داره و بیش از 5 دهه با بازیگریش میلیون ها دل رو تسخیر کرده. اما پشت این تصویر درخشان داستانی پر از چالش، درد و رسوایی های شخصی وجود داره که کمتر کسی میدونه. آمیتاب جوان در اوایل دهه 60 وارد دنیای سینما شد و خیلی زود به ستاره‌ای بزرگ تبدیل شد. اما این مسیر پر از فشارهای طاقت فرسا، رقابت‌های بیرحمانه و سوء تفاهم‌های رسانه‌ای بود. اون بارها به خاطر انتخابهاش در فیلم‌ها و حتی روابط شخصی مورد نقد شدید قرار گرفت. سالها بعد وقتی به زندگی خانوادگیش نگاه میکنیم، میبینیم که مشکلات ازدواج، اختلاف با فرزندان و فشار رسانه ها گاهی سنگین تر از هر نقش سینمایی بوده. یکی از جنجالی ترین اتفاقات زندگیش دعواهای رسانه‌ای و شایعات مربوط به روابط شخصی و ازدواجش با جایا باچان بود. اینطور شایعات حتی باعث شد بعضی از طرفدارانش تصور کنن زندگی خانوادگی اون هم مثل برخی فیلم ها پر از درام و رسوایی هست. و نکته ای که کمتر کسی بهش اشاره کرده، فشار روانی و مشکلات سلامتی آمیتاب در اوایل دوران حرفه‌ایش بود. شبهای طولانی، تمرین‌های سخت و انتظارات بیوقفه باعث شد گاهی احساس تنهایی و اضطراب شدید کنه. در مصاحبه هایی که سالها بعد انجام داد، بارها به احساس پوچی و فشار ناشی از شهرت و ثروت اشاره کرده و گفته که گاهی حتی وقتی روی صحنه می ایستاد و مردم رو شاد می کرد، خودش درونش پر از آشوب و درد بوده. اما بزرگترین رسوایی های آمیتاب نه در مورد کارنامه حرفه‌ای، بلکه در زندگی خانوادگی و روابط شخصی بود. اختلاف ها و سوء تفاهم ها با فرزندان، به خصوص با آبیشک باچان، بارها در رسانه ها پوشش داده شد و باعث شد تصویر کامل خانواده ایدئال بالیوودی یا خاندان باچان کمی خدشه‌دار بشه. حتی شایعات و حواشی در مورد رابطه‌اش با همسرش و همکارانش در فیلم ها باعث شد رسانه ها و مردم دید متفاوتی نسبت به اون پیدا کنن. با وجود همه این چالش ها، آمیتاب باچان هرگز تسلیم نشد. اون با همون صدای عمیق و نگاه نافذ باز هم میلیون ها نفر رو مجذوب کرد و نشان داد که شهرت و ثروت حتی وقتی با مشکلات خانوادگی و رسوایی ها ترکیب میشن، نمیتونن اراده و قدرت یک انسان رو از بین ببرن.
کاترینا کیف، زیبایی پشت پرده فشار و تنهایی. کاترینا کیف، ستاره بی‌نظیر بالیوود، پشت لبخند و زیبایی خیره کنندش دنیایی از فشارهای روانی و مشکلات شخصی داشت. اون از کودکی مستقل شد و با خانواده‌ای که عمدتاً در بریتانیا بودند بزرگ شد. ورود به بالیوود، زبان هندی، فرهنگ متفاوت و توقعات بالیوودی فشار زیادی روی اون گذاشت. زندگی عاشقانه کاترینا هم زیر ذره‌بین رسانه ها بود. اون مدتی با سلمان خان رابطه داشت که پر از جنجال رسانه‌ای بود و بعدها رابطه‌اش با رنبیر کاپور منتشر شد که بار جدیدی از فشار و انتقاد رسانه‌ای روی اون گذاشت. این روابط گاهی باعث شد احساس تنهایی و اضطراب کنه، چرا که هر حرکتش سوژه رسانه‌ها میشد. به علاوه رقابت‌های حرفه‌ای، انتقادها از انتخاب فیلم‌ها و فشار برای حفظ چهره بی‌نقص باعث شد کاترینا گاهی دچار استرس و نگرانی‌های روحی بشه. با وجود همه این جنجال‌ها، اون هنوز یکی از موفق ترین و مشهورترین ستاره های زن در بالیوود هست. اکشی کمار، ستاره‌ای با لبخند و پشت پرده‌ای تاریک. وقتی اسم اکشی میاد همه یاد نقش های اکشن، کمدی های پر انرژی و لبخند همیشگیش میافتند. مردی که با استعداد و تلاش خودش تبدیل به یکی از پر درآمدترین و محبوب ترین بازیگران بالیوود شد. اما پشت این لبخند داستانی پر از فشار، چالش و مشکلات شخصی وجود داره. اکشی در مسیر حرفه‌ایش با انتقادهای شدید، رقابت‌های سنگین و انتخاب‌های جنجالی فیلم‌ها مواجه شد. حتی گاهی شایعات و حواشی درباره زندگی خصوصیش اون رو در کانون توجه منفی رسانه‌ها قرار داد. فشار روزافزون برای موفقیت باعث شد گاهی حس تنهایی و اضطراب شدید کنه، حتی وقتی روی صحنه یا جلوی دوربین میلیون ها نفر رو سرگرم می کرد. علاوه بر این، زندگی خانوادگی و مسئولیت ها هم چالش های خودش رو داشت. از تعادل بین کار و زندگی شخصی تا فشار رسانه ها روی روابطش، همه باعث شد که اکشی گاهی لحظات دشواری رو پشت لبخندش پنهان کنه. رنبیر کاپور، ستاره‌ای با زندگی پرحاشیه و فشارهای بیپایان. رنبیر کاپور وارث یکی از معروفترین خاندانهای بالیوود. از همون ابتدا تحت فشارهای شدید خانواده و رسانه ها بود. وقتی وارد سینما شد همه منتظر بودند تا اون نسخه کامل راج کاپور بزرگ و ریشی کاپور باشه. این توقع غیر قابل تحمل باعث شد رنبیر از همان روزهای اول احساس فشار روانی شدید کنه. رسانه ها همیشه دنبال زندگی شخصی اون بودن. روابط عاشقانش با دیپیکا پادوکون، کاترینا کیف و آلیا بات بارها تیتر اول رسانه ها شد و گاهی خودش رو در وسط شایعات، جدال ها و قضاوت های عمومی یافت. حتی بعد از ازدواج با آلیا بات، شایعات درباره خیانت یا اختلاف خانوادگی و رقابت های پشت صحنه همچنان دنبال کنندش بود. همچنین فشار برای ایفای نقش های بزرگ و شکست های گیشه‌ای در بعضی از فیلم هاش باعث شد رنبیر در برخی از دوره ها دچار استرس شدید، افسردگی کوتاه مدت و مشکلات روحی بشه. اون بارها در مصاحبه ها اشاره کرده که وقتی در حال فیلم برداری بوده شبها از اضطراب نمیتونسته بخوابه و احساس میکرده که زندگیش تحت کنترل نیست. بریم سراغ گویندا، ستاره ای که لبخندش پشت پرده شکست. وقتی اسم گویندا میاد همه یاد فیلم های کمدی و شوخ طبعی هاش میافتن. مردی که میلیون ها نفر رو خندوند و قلبهاشون رو شاد کرد. اما پشت این لبخند معروف داستانی پر از درد و فشارهای بیوقفه وجود داشت.
در اوج شهرت گویندا سلطان فیلم های کمدی بود، اما زندگی شخصی اون پر از مشکلات خانوادگی، بدهی ها و انتظارات غیر قابل تحمل بود. رسانه ها هر حرکتش رو زیر ذره‌بین می بردن. شایعات درباره روابطش پیچیده می شد و فشار اجتماعی و حرفه‌ای به اون احساس سنگینی میداد. حتی گاهی برای یک نقش کوچیک باید با التماس به کارگردان ها نزدیک می شد. گویندا در مصاحبه ای گفته بود روزی 12 ساعت کار می کردم اما هیچ کس نفهمید دارم درونم می میرم. این جمله کوتاه تمام فشارهای اون رو نشون میده. فشار برای حفظ شهرت، فشار برای موفقیت مالی، فشار برای تأمین خانواده و فشار روانی ناشی از شایعات و قضاوت‌های مردم. مردی که جلوی میلیون ها نفر لبخند میزد اما در دلش شکست خورده بود. حتی امروز وقتی فیلمهاش رو میبینیم اون شادی و انرژی ظاهرش رو حس میکنیم، اما کسانی که از پشت پرده زندگی اون رو میشناسن میدونن که گویندا تا چه حد با فشارهای زندگی، اضطراب و انتظارات غیر منصفانه دست و پنجه نرم کرده. با این داستانها ما دیدیم که بزرگترین ستاره ها، سوپر استارهای بالیوود، قهرمان های سینما و ملکه های زیبایی هم وقتی پشت پرده نگاه میکنیم پر از مشکلات و شکست های شخصی هستند. شهرت و پول و محبوبیت ممکنه جلوی چشم ها درخشان باشه، اما وقتی چراغ ها خاموش میشه انسانیت، درد، تنهایی و ضعف ها خودشون رو نشون میدن. پس دفعه بعد که یه ستاره رو روی پرده یا فرش قرمز دیدید یادتون باشه که پشت اون تصویر درخشان زندگی واقعی پر از چالش و گاهی تلخ هم وجود داره. حالا سوال من از شماست، به نظرتون کدوم یکی از این 5 ستاره بیشتر از همه گرفتار مشکلات شخصی و رسوایی ها شده؟ نظرتون رو توی کامنت ها بنویسید و فراموش نکنید برای حمایت از ما لایک کنید، سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا هیچ کدوم از ویدیوهای جذاب بعدی رو از دست ندید و یکی از ویدیوهای بعدی هم که بهتون پیشنهاد میشه رو تماشا کنید تا اطلاعات جدید و مفیدی بهتون اضافه بشه.